بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در جلسات گذشته صحبت از این کردیم که چه راههایی و چه روشهایی وجود دارد که انسان میتواند به سعادت برسد، یا به عبارت دیگر راه به سعادت رسیدن انسانها در چیست. موارد مختلفی رو ما ذکر کردیم که انسان از فطرت سلیم خودش استفاده بکنه، از عقل خودش استفاده بکنه، و یکی از اون مواردی که باعث به سعادت رسیدن انسان میشه این هست که انسان عقیده سالمی داشته باشد، عقیده مبتنی بر توحید، عقیده مبتنی بر لا اله الا الله و محمد رسول الله، و عقیده مبتنی بر این که هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد و محمد صلی الله علیه و سلم فرستاده الله متعال هست. و در جلسات گذشته معنی و مفهوم لا اله الا الله و محمد رسول الله رو ذکر کردیم که انسان باید دینش رو، آیینش رو، سبک زندگیش رو، همه چیزش رو از الله متعال و از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بگیرد. در جلسه امروز در رابطه با شرایط لا اله الا الله و شرایط محمد رسول الله و آداب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم با شما صحبت میکنیم. نخستین مطلب این هست که وقتی که انسان میگوید محمد رسول الله، باید به رسالت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اعتراف بکند، به زبان این کلمه را بگوید. اگر تنها کسی در قلب خودش و در دل خودش معتقد باشد که محمد فرستاده الله متعال هست و به زبان اعتراف نکند، نطق نکند، چنین ایمانی ازش پذیرفته نمی شود. چنانچه بسیاری از یهودیان در زمان نبی اکرم صلی الله علیه و سلم با توجه به اینکه علائم و نشانه های پیامبر خدا رو در تورات و انجیل خونده بودند، میدونستند قطعاً که محمد صلی الله علیه و سلم پیامبر خداست، اما به این امر اعتراف نمی کردند، به زبان نمی گفتند، از روی لجاجت، از روی عناد. پس چنین ایمانی که فقط در دل وجود داشته باشد و به زبان کلمه محمد رسول الله رو بر زبان نیاورد، ازش پذیرفته نمی شود. و عکسش هم صادق هست. اگر کسی تنها به زبان محمد رسول الله بگوید اما در دلش بهش اعتقاد نداشته باشد، چنین ایمانی هم از شخص پذیرفته نیست. منافقین زمان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به زبانشون میگفتند محمد رسول الله، اما در دلشون و در درونشون اعتقاد و باوری به محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم نداشتند. در نتیجه این ایمان ازشون پذیرفته نیست و پذیرفته نمی شود. پس نخستین شرط محمد رسول الله این است که هم در دل بهش ایمان و باور داشته باشد و هم بر زبان به زبان بیاورد و بگوید محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. البته از این قاعده و قانون کسانی که لال هستند نمیتونن صحبت بکنن، اما در دلشون ایمان و باور دارن، اینها استثناء هستند که از اونها پذیرفته می شود. همینطور اگر کسی در شرایط حادی قرار گرفت و به زبانش خلاف اون چیزی که در دلش قرار دارد صحبت کرد، باز هم ایمان ازش پذیرفته می شود، اونگونه که الله متعال می فرماید الا من اکره و قلبه مطمئن بالایمان، مگر کسی که مجبور بشود در حالی که قلبش به ایمان اطمینان دارد، ایمان چنین شخصی هم پذیرفته می شود. و شرط دیگرش این هست که در واقع از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم پیروی بکند. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. بگو اگر شما واقعا الله متعال را دوست دارید، از من پیامبر اطاعت بکنید، خداوند شما را دوست خواهد داشت. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و الرسول. ای کسانی که ایمان آورده اید، از خدا و رسول اطاعت بکنید و از اولی الامر یعنی حکام مسلمان و علمای مسلمان پیروی کنید.
فان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و الرسول. اگر در چیزی با یکدیگر اختلاف پیدا کردید به خدا و رسول برگردید. یعنی حکمش رو از کی بگیرید؟ از خدا بگیرید و از رسول خدا صلی الله علیه و سلم بگیرید. پس متابعت و پیروی یک شرط هست. یکی میگه من میگم محمد رسول الله ولی هیچ یکی از کارهای پیغمبر انجام نمیدم، به دنبال اون کارها و اون راه و اون روش و اون شیوهی رو که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم آورده نمیرم، ازش پذیرفتن نیست. اشکال نداره انسان گاهی به دلیل تنبلی، به دلیل کسالت، به دلیل بعضی از مشکلات برخی از سنت ها رو ترک میکنه. اینها گرچه در ایمان خلل وارد میشود ولی خلل اساسی وارد نمیشه. اما اگر کسی کلا راه و روش بگه من حالا قبول دارم که محمد صلی الله علیه و سلم پیغمبر خداست ولی ازش پیروی نمیکنم، این ازش پذیرفته نیست و در واقع چنین ایمانی ازش پذیرفته نمی شود. برای اینکه مقتضا و یکی از شرایط محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم این هست که به مقتضای این کلمه که پیروی از رسول خدا صلی الله علیه و سلم هست به این عمل بکند. و نکته دیگری که در اینجا وجود داره تعظیم و احترام گذاشتن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست. بر کسی که ایمان به پیامبر داره، کسی که معتقد پیامبر واسطه بین مردم و پروردگار هست و وظیفه تبلیغ و دعوت الهی رو داره که به مردم برسونه، لازمهش این هست که بر این پیغمبر و بر محمد صلی الله علیه و سلم احترام بگذاره، به دیده توقیر و احترام و بزرگداشت بهش نگاه بکنه. الله متعال میفرماید انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا. ما تو را به عنوان شاهد و مبشر و نذیر فرستادیم. شاهد که روز قیامت به وضعیت امت گواهی میدهد و مبشر بشارت دهنده به بهشت برای نیکوکاران و نذیرا و ترساننده از عذاب جهنم برای کسانی که راه بدی رو انتخاب میکنند. لتؤمنوا بالله و رسوله، تا اینکه شما به خدا و رسول ایمان بیاورید. و تعزروه و توقروه، و پیامبر را تعزروه احترامش بگذارید، عزتش رو حفظ بکنید. و توقروه باز هم از وقار و احترام گذاشتن هست. و تسبحوه بکرة و اصیلا، و ذکر و یاد خدا و پاکی خدا را صبح و شام به جا بیاورید. عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما و بسیاری از صحابه اینجا گفتند که تعزروه و توقروه یعنی یعظموه، یعنی تعظیمش بکنند، بزرگداشتش بکنند، توقیر و احترام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را به جا بیاورند. پس اگر کسی محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم رو گفت و بعد از اون بی ادبی کرد، بی احترامی کرد، حد که حرمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رو کرد، چنین ایمانی ازش پذیرفته نمی شود. در کنار اعتراف به محمد رسول الله باید بزرگداشت و احترام پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو حفظ کرد. و نکته بعدی این هست که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم رو از نفس و جان و دل و فرزند و زن و بچه و از همه چیز ما محبوبتر داشته باشیم. این هم یکی از شرایط هست. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در اون حدیث صحیح فرمودند که لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین. هیچ یک از شما مؤمن شمرده نمی شود تا زمانی که من نزد او از پدر و فرزند و همگی مردم محبوبتر نباشم. تا زمانی که محبت من پیامبر بیشتر از سایر انسانها در دل شخص جای نگیرد، این شخص مسلمان به شما نمی رود و مؤمن به شما نمی رود. پس اون محمد رسول اللهی میتونه انسان رو به سعادت برسونه که این شرایط رو انسان در این کلمه محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم رعایت بکنه. یکی از صحابه میگه روزی پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم دست عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه رو گرفته بود و در مسیری میرفتن. عمر ابن خطاب گفت یا رسول الله، تو از همه مردم نزد من محبوبتری غیر از خودم که من خودم دوستتر دارم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود نه یا عمر، اینطوری ایمان کامل نمی شود. شما باید منو حتی از خودت هم بیشتر دوست داشته باشی. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه گفت یا رسول الله، با این سخنت همکنون من تو را از همه کس و از همه چیز و حتی از خودم هم بیشتر دوست دارم. و این گونه
پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمود که الان عمر، یعنی الان ایمانت کامل شد. این ایمان کامل هست که پیامبر رو، محمد رو از همه انسانها بیشتر دوست داشته باشید. شاید سوالی مطرح بشه و نکته‌ای مطرح بشه که خب چگونه و از کجا ما میدونیم که ما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله متعال دین خدا رو بیشتر از همه کس و همه چیز دوست داریم؟ این خیلی واضح است. هر کجا ما استکاک مصالح و منافع پیدا بشود، مثلا پدر بگوید فلان کار معصیت انجام بده، خدا گفته انجام نده، پیغمبر گفته انجام نده، آیا ما در این حالت از پدر اطاعت میکنیم یا از پیامبر؟ اگر از پیامبر اطاعت کردیم خب معلوم میشه پیامبر بیشتر دوست داریم. اگر از پدر اطاعت کردیم به خاطر دوستی پدر معصیت پیامبر کردیم، خب معلوم میشه پدر بیشتر دوست داریم. در رابطه با زن و فرزند هم اینطوری هست. در رابطه با جایی که انسان میره دنبال پول و سرمایه و اونجا دستور خدا این هست که این پول حرام هست، ولی ما در واقع به خاطر به دست آوردن پول و منافع و منفعت دستور پیامبر رو زیر پا میگذاریم، در این صورت معلوم میشود که ایمان ما خدشه داره، ایمان ما مشکل داره، یک ایمان کاملی نیست. ایمانی نیست که خدا و رسول و دستورات خدا و رسول صلی الله علیه و سلم از همه برای ما محبوبتر و بهتر باشند. این هست که خیلی راحت انسان میتونه تجربه بکنه که خودش بیشتر دوست داره یا خدا و رسول بیشتر دوست داره. اونجایی که هوا و هوس انسان، خواهشات نفسانی انسان دستور به انجام کاری میدن و در اونجا دستور رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وجود دارد و میگوید که این کار رو انجام ندهید، اونجا ما از چی اطاعت میکنیم؟ از هوا و هوس پیروی میکنیم یا از دستور پیامبر پیروی میکنیم؟ اگر از دستور پیامبر پیروی میکنیم ایمان ما کامل هست. اما اگر از هوا و هوسمون پیروی کردیم، دستور پیامبر رو کنار گذاشتیم، در اونجا ایمانمون خلل داره، اشکال داره، باید تجدید نظر کرد و تجدید ایمان کرد و بیشتر در مسیر ایمان و سعادت حرکت کرد. اون ایمانی میتونه به محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ما رو به سعادت برسونه که این شرایط رو در واقع داشته باشه. و نکته دیگری که از شرایط محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم این هست که پیامبر خدا رو تصدیق بکنیم در همه اون چیزهایی رو که در رابطه با امتهای گذشته و امتهای آینده پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم صحبت کرده. حالا چه صحبتهایش به وسیله قرآن هستند، در قرآن از طریق وحی الهی هستند، یا وحی غیر مطلوب هستند، در سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هستند، همه اینها رو باید تصدیق کرد. به همین خاطر است که قرآن کریم می‌فرماید و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم از هوا و هوس صحبت نمی کند، سخنانش وحی هستند. یا در جای دیگه درباره قرآن کریم می‌فرماید ان هو الا وحی یوحی. این قرآن کریم وحی است که از جانب الله متعال هست. پس باید تصدیق کرد سخنان پیامبر رو، باور کرد سخنان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رو. در جای دیگر الله متعال می‌فرماید و انزل الله علیک الکتاب والحکمت. خداوند بر توی پیامبر کتاب و حکمت نازل کرده. کتاب چی هست؟ قرآن کریم هست. حکمت چی هست؟ سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و اون سخنانی است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیان کردند. چرا به ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه صدیق گفته می شود؟ یکی از دلایلش این هست که بسیار تصدیق کننده پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بود. میدونید که در سال دهم بعثت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم به معراج رفت. اسراء و معراج اتفاق افتاد. وقتی که پیامبر خدا از اسراء و معراج برگشت، جریان اسراء و معراج رو برای مردم گفت مردم، من دیشب شب هنگام از مسجد الحرام به مسجد الاقصی و از مسجد الاقصی با آسمان‌های بالا برده شدم و این سری مسائل رو دیدم. اونطوری که قرآن کریم هم می‌فرماید سبحان الذی اسری بعبده لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی تا آخرش. پاک از پروردگاری که پیامبر رو از مسجد الحرام به مسجد الاقصی برد. مشرکین دیگه خیلی خوشحال شدند که گفتند حالا دیگه ما محمد رو تمسخر می‌کنیم. ببینید خیلی سخنان عجیب و غریبی میگه، سخنان تعجب انگیزی میگه. ابوبکر رضی الله تعالی عنه جای دیگر بود، از ماجرا خبر نداشت. مشرکین با خوشحالی رفتن نزد ابوبکر که تمسخرش بکنن، بگن ببینید این دوست شما همکنون چنین ادعاهایی دارد و چنین سخنها و حرفهایی میزند که من دیشب در یک لحظه
از مسجد الحرام به مسجد الاقصی و از مسجد الاقصی به آسمان‌های بالا برده شدم، بهشت رو دیدم، دوزخ رو دیدم، انبیا رو دیدم و سری مسائلی که اتفاق افتادن. ابوبکر صدیق گفت که این که چیزی نیست. پیامبر ما همینجا که نشسته همین لحظه میگه الان از آسمان وحی نازل شد، من تصدیقش میکنم و این رو من هم تصدیق میکنم و من باور دارم. این ایمانی است که میتواند انسان رو به سعادت برساند و این ایمان و تصدیق و باور ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه باعث شد که به ابوبکر صدیق گفته شود. این هست که یک مؤمن اینطوری هست. مؤمن وقتی که میگن خدا این دستور داده، وقتی که میگن رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این دستور داده، میگه آمنا و سلمنا، من تسلیم شدم. دنبال چون و چرا نمی رود. چرا؟ به خاطر اینکه به حقانیت خدا باور دارد. چرا؟ به خاطر اینکه به حقانیت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم، به رسالت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ایمان دارد. و ما کان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان یکون لهم الخیرة من امرهم. هیچ مرد و زن مسلمانی وقتی که خدا و رسول حکمی رو صادر کردن دیگه حق انتخاب ندارن. حق انتخاب مال خداست. حق انتخاب مال رسول خدا صلی الله علیه و سلم هست و رمز سعادت صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و اینکه تونستن در دنیا و آخرت به پیروزی برسن در همین نکته نهفته بود. ما امروز وقتی که دین خدا رو، احکام خدا رو به بعضی از افراد میگیم، دنبال لیت و لعل هستن، دنبال چون و چرا هستن. چرا این اینطوری شد؟ چرا اون اینطوری شد؟ فلسفه این حکم چیه؟ دستور این حکم چیه؟ اما صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میگونه نبودن. بعد از این که توحید رو با دلیل و استدلال فهمیدن، بعد از این که با منطق و استدلال فهمیدن که محمد رسول خدا صلی الله علیه و سلم هست، بعد از اون هر حکم و دستوری رو که صادر کرد محمد صلی الله علیه و سلم ازش اطاعت و پیروی کردند، چون میدونن که حق است، میدونن که وحی الهی است و سخنی بدور از وحی نیست. پس اینها اون نکاتی هستند که در مسئله محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم باید رعایت بشن. و نکته دیگر این که سخن پیامبر رو بر سخن همه افراد روی زمین مقدم بدونیم. امروزه بعضی ها سخن جامعه شناسان، سخن روانشناسان، سخن بعضی از دانشمندان رو بر سخنان محمد رسول الله مقدم میدونن و این کفر هست. و امروزه برخی ها تعصب نشون میدن، سخن فلان امام رو، فلان شخص رو بر سخنان محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ترجیح میدن و این برای ایمانشون خیلی خطرناک است. این هست که قرآن کریم به ما دستور میدهد که جلوی خدا و رسول خدا صلی الله علیه و سلم حرکت نکنید. امیدوارم الله متعال به ما توفیق بدهد که محمد رسول الله رو به زبان بیاریم، به دل باور داشته باشیم، پیامبر رو احترام بگذاریم، از دستوراتش اطاعت بکنیم و پیامبر رو از همه افراد بیشتر دوست داشته باشیم تا زمینه سعادت ما فراهم بشه. از اینی که ما رو در این جلسه همراهی کردید تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدایا رو نگهدارتون.